چطوری؟ خب به نظر نمیاد. تو چطوری؟ زنده، چیزی که نمیخواستی ببینی. دنبال یه فرصت بودم. گفتم وقتی این دوتا میرن همو ببینم میرم میکشمش. اون دوست پسرش نبود، شوهرش بود. تو میخوای جرم برادرتو گردن بگیری شامیر؟ داری یه بار دیگه فدای خونوادت میشی. شفیع محمد چقدر با آبرومون بازی کرده. اون چطوری همه ما رو گول زده. توف میندازم تو صورتش. باید دو تا چیزو دفن کنم تو زندگی. یکی عشقم و یکی نفرتم و باید دفن. الو هوری، چه خبر شده؟ باشه حالا ولش کن. بگو سفرت چطور پیش میره؟ سفرم بره به درک. من اومدم مسافرت. تو بهم یه پیام ندادی که چه خبر شده؟ خودمم نفهمیدم که چی شده. ای خدا جمال، من اصلا باورم نمیشه. خودمم دارم سعی میکنم باورم بشه. اینم باورم نمیشه که شاهمیر همچین کاری کرده باشه. آره، مامانت میگفت که احتمالاً اعدامش میکنن. قطعیه؟ آره اعدام میشه. باید دو تا چیزو دفن کنم تو زندگی. یکی عشقم و یکی هم نفرتم و باید دفن کنم. دیگه هیچی برام نمونده. داشتم سعی میکردم مسئله رو حل کنم. حتی منت شامیرم کشیدم. به پای عمو شفیعم افتادم. دنبال یه فرصت بودم که دوتاشونو بردارم و بیارم خونه، همون جوری که قبلا می آوردم. اینطوری اون همیشه زبونش پیش شامیر کوتاه بود. دیگه نمیتونست پاشو از خونه بیرون بذاره. شاهمیرم هر کاری دلش میخواست میکرد. ولی این شاهمیر بود که از خونه گذاشت رفت. برای همیشه. برای همین یه راه دیگه پیدا کردم. گفتم وقتی این دوتا میرن همو ببینن میرم میکشمش. اینطوری شفیع شرمنده میشد و آبروی ما برقرار میموند. ولی نمیدونم چطوری شاهمیر رسید اونجا. من که میکشمش یه جا گم و گور میشدم. از اونجا میرفتم. کسی هم خبردار نمیشد. فکر میکردم پسره حتما دشمن داره و برای همین کشتنش. اون دختر شفیع هم اونجا بود. ولی آخه شاهمیر اونجا چیکار میکرد؟ یعنی انقدر بی غیرت شده که اومده معامله کنه که تو برای خودت خوش باش و من برای خودم. وگرنه کیه که با دوست پسر زنش آخه؟ اگه بی غیرت بود طناب تو رو گردن خودش نمینداخت. از پلیسا که کتک میخورد ساکت نمیموند. الانم به جای اون تو منتظر مرگت بودی. خبر داری که برای چی رفته بود اونجا؟ معلوم نیست چی تو گوشش خوندی و فرستادیش بره. رفتش هوری رو بیاره.
رفت دستشو بگیره. رفت بیارتش؟ پس برای چی نرفت خونش؟ با مادر پدرش حرف میزد، به ما میگفت، میرفتی با عزت و احترام میآوردیمش. برای چی رفت تو کوچه و خیابون ببینتش؟ اونم با اون دوست پسرش. اون دوست پسرش نبود. شما از هیچی خبر نداری. من خودم با چشمای خودم دیدمشون. من که کور نیستم که فرق بین دوست و معشوقه رو نفهمم. تو کور نیستی، ولی خودت چشماتو بستی. غیرت الکی، آبرو و رسومات بیخودی، اینا نمیذارن هیچی رو ببینی. تو هیچی از دوستی و عشق و محبت سرت نمیشه. اگه سرت میشد ما الان وضعمون این نبود. اون دوست پسرش نبود، شوهرش بود. آره، شوهرش بود. دلم خیلی براش میسوزه، ولی برای من مهم نیست. پس چی؟ خودم هم نمیدونم چه حالی دارم نیوشا. من میدونم که تو چته. تا دیروز فقط میخواستی انتقام بگیری. تو از شدت عشق به جمال بهش حمله میکردی. امروز کشتیشو. نشستی بالای جنازش داری گریه میکنی چون که تو دوستش داری. میدونی بد شانسیت کجاست؟ عشق تو باعث شد که 2 مرد همدیگر رو بکشن و الانم خودت تنها شدی. ولی اون میخواست منو هم بکشه. ممکنه نشونش خطا رفته. شاید اون فقط میخواسته جمالو بکشه. کسی که اولین بار شلیک میکنه. نیوشا لطفاً بس کن. این نفرتی که ازش دارم و ازم نگیر. این نفرت واسه من از عشق جمالم واجب تره. بین 2 قبر گیر افتادم. میخوام این نفرت رو زنده نگه دارم نیوشا، که زنده بمونم. دادگاه با زبونش به آتیش میکشید. گل نمیپاشید. اگه غیرتش الکی بود هیچ وقت تو دادگاه راستشو نمیگفت. آره، قطعاً یه دروغ گفته. اونم این که این قتل اون انجام داده. اون تیراندازی نکرده آقا شفیع. اون جرمی مرتکب نشده. شاه میره، من تقصیری نداره. اون پسر این شرطو گذاشته بود که حوری و جلوی شاهمیر طلاق میده تا بتونه
به شاهمیر بگه که هوری رو چقدر دوستش داره. میخواست از شاهمیر این قول هم بگیره که هوری رو تا ابد خوشبخت کنه، با خودش ببرتش خونش. مادر جان، فقط برای همین بهش اصرار کردم بره. برای همین فرستادمش. برای همین از شاهمیر ناراحت بودم که چرا این کار کرده. چرا به جای این که بغلش کنه بهش شلیک کرد. پسری که با کلی عشق بزرگ کردم چطور میتونه اینقدر نفرت انگیز باشه؟ من که هیچ وقت حتی تفنگ اسباب بازی هم دستش ندادم. چطور میتونه به یکی تیر بزنه؟ پاشو بریم قیصر. برو طایفه رو صدا کن. من میخوام انقدر خاک رو سر شفیع محمد بریزم که دفن بشه. چی میخوایم به طایفه بگی؟ ها؟ چی میخوایم بگی؟ همین که تو داری میگی. بهشون میگم که شفیع محمد چقدر با آبرومون بازی کرده. اون چطوری همه ما رو گول زده. همشون رو جمع میکنم و میبرم تا خرخرش رو بجوان. توف میندازم تو صورتش. بعدم میگم که بچه‌مو پس بفرسته و دختر بی همه چیزشو نگه داره. مادر جان، شما هنوزم پشیمون نشدین؟ هنوزم نشستین به پای این رسومات پوسیدتون؟ تا کی؟ تا کی میخواین ادامه بدین؟ برای چی نمیخواین بفهمین غیرت یعنی پوشوندن عیب بقیه؟ با این رسومات الکی خوشی و عزت و آبرو رو توی یه صندوق ریختی. دقیقاً همونطوری که تو صندوق اتاق نمورتون همه چیزای قدیمی رو نگه می داشتین. بس کن مادر، بس کن. شما هیچ جا نمیرید، همینجا میمونید. شاهمیر پسر منه، نه شما. من میرم که با آقا شفیع حرف بزنم. من میرم که زندگی بچه‌مو گدایی کنم. لازم نکرده شماها پاشید برید اونجا. لازم نیست کسی کاری کنه. شما نرفتی سر کار؟ وقتی تو کل شب و بیدار میمونی چطور برم دفتر؟ میخوام برم ببینمش. شاهمیر رو؟ چرا؟ نمیدونم چرا. بابا خواهش میکنم. اول فکر کن میخوای چی بهش بگی و چی ازش بپرسی.
میخوام ازش بپرسم واسه چی همچین کاری کردی؟ برای اینکه این غیرت الکیه. این درندگی بخشی از خونشه دختر. نه آقا شفیع. مامان؟ اگه این درندگی تو خونش بود دادگاه با زبونش به آتیش میکشید. گل نمیپاشید. اگه غیرتش الکی بود هیچ وقت تو دادگاه راستشو نمیگفت. آره قطعاً یه دروغ گفته. اونم این که این قتل اون انجام داده. اون تیراندازی نکرده آقا شفیع. اون جرمی مرتکب نشده. شاه میره من تقصیری نداره. اون بی تقصیر. چطوری؟ خوبم. به نظر نمیاد. تو چطوری؟ ببین چطورم. زندم. چیزی که نمیخواستی ببینی. خوب نشونه نگرفتی. برات حکم اعدام بریدم، میدونستی؟ نمیترسی؟ چه حسی داری؟ همچین کار بزرگی کردی، داری به اسم غیرت فدا میشی. خب مجسمتو میسازن، شعر میگن واسه نسل‌های آینده، ازت یاد میکنن. آره؟ چیزی که باید میگفتم و تو دادگاه گفتم. اونا همش دروغ بود. حقیقت همینه. مزخرف نگو شامیر، من حقیقتو میدونم. تو میخوای جرم برادرتو گردن بگیری شامیر؟ چرا داری اینطوری میکنی؟ داری یه بار دیگه فدایی خونوادت میشی. یه ذره هم به من فکر نمی کنی که چی سرم میاد؟
هوری، من به تو فکر کردم. فکر کردم که تو رفتی و منم باید بیام پیشت. باشه، قبول که فکر کردی من مردم و برای این که بیای پیشم تصمیم گرفتی خودکشی کنی. ولی بعد چی شد؟ نجات پیدا کردم. من زندم شاهمیر. ببین وقتی من اینقدر تو دادگاه داشتم ازت بد میگفتم، برای چی نگفتی؟ واسه چی ساکت موندی؟ داری تنها میذاری و میری. میخوای دوباره عزادارم کنی؟ اونا چی گفتن؟ مگه نمیبینی؟ از قیافش معلومه. مامان، اونا چی گفتن؟ یه زنی 4 تا پسر داشت. 4 تاشون به یه جرمی محکوم به اعدام بودن. زن کلی گریه زاری کرد و حکومت دلش به رحم اومد. اونا گفتن میتونه فقط یه پسرشو نجات بده. 4 تا پسرشو آوردن. مادر اینقدر به این فکر کرد که کدومشون رو نجات بده که مرد. الان منم همین حالو دارم. یعنی قبول نکردن؟ خیلی با تو دماغت بود وقتی میرفتی. یه بچه همه یه فیستو خوابوند. اون تو بغل شما بزرگ نشده. اگر اینطور بود الان عین خودتون اسیر رسومات بود. اونم به جای یه قبر دیگه میخواد. من که گفتم تا خاک بر سرش نکنم چیزی عوض نمیشه. وقتش رسیده که رو سر خودتون خاک بریزید. آقا شفیع خودش رو از طایفه بیرون کشیده. غیرت الکی رو گذاشته تو صندوق و درشو بسته. چیزی که قیصر هیچ وقت نفهمید. تو اینو ولش کن. این از همون طایفه‌ایه که جواب سیلی رو با فوشم نمیدن. برو همه رو جمع کن تا بریم یقه شفیع رو بگیریم. میخوام ببینم کی جرأت داره رضایت نده. برو دیگه، به چی فکر میکنی؟ نه مادر جان، نه. مامان راست میگه. الان وقت یقه گرفتن بقیه نیست. وقت اینه که یقه خودمونو بگیریم. سلام نسترن خانم. سلام. منو شناختین؟ من هوریم.
زن جمال، عروس شما. زن جمال، عروس من. حالتون چطوره؟ دعواها تموم شد؟ بله. برنده شدی دیگه. شما باید برای برد و باخت تصمیم بگیرید، نسترن خانم. امروز تو این دادگاه برای نجات من تمام تهمتایی که به هوری زده شد همشون یه مشت دروغن. همین. خودم آزاد کردم داداش. به مجازاتم رسیدم. اونی که فقط یه پسر داشت تا الان زنده است. مادر شما که دیگه 2 پسر داره. بفرمایید. بفرمایید. مادر جمال، بریم؟ بفرمایید. مامان، اگه ازت بخوام که شما بین 2 پسرات یکیشون رو انتخاب کنی، برات که سخت نیست نه؟ شما شاهمی رو انتخاب میکنی؟ نه پسرم. درسته توی بغل مادر جان بزرگ شدی، ولی آخرش پسر منی. ولی من میخوام شما شاهمی رو انتخاب کنی. مامان، من که مثل غلام رسول پیشت هستم، ولی کی جای شاهمی رو میگیره؟ میخوای کی رو بغل کنی؟ چه فکری داری؟ من برات شاهمی رو میارم. چطوری؟ میدونم باید چی کار کنم. قرار غیرتت یه تیر دیگه بزنه؟ نه مامان، کاری که میکنم به خاطر غیرت نیست، به خاطر عشقه.
چرا اینطوری نگام میکنی؟ یه مدت طولانی نیستم. خیلی یادت میافتم. راستشو میگم ربیه، هر قدم تو شهر بگردم هیچی قشنگتر از وجود تو نیست. حالا چقدر علاقت گل کرده. همیشه بهت علاقه داشتم. این دفعه دارم میگم. دروغه. به غلام رسول قسم. ببین، تو این دنیا هیچ کس برام قشنگتر از تو نیست. ربیه، ربیه، کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.